و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. امروز اولین روز دنیای بی علی رو تجربه کردیم. این جزر و مد چیست که تا ماه می رود؟ دریای درد کیست که در چاه می رود؟ اینسان که چرخ می گذرد بر مدار شوم، بیم خسوف و تیرگی ماه می رود. گویی که چرخ بوی خطر را شنیده است، یک لحظه مکث کرده به اکراه می رود. آبستن عزای عظیمی است که این چنین آسیم سر نسیم سحرگاه می رود. امشب فرو فتاده مگر ماه از آسمان یا آفتاب روی زمین راه می رود. در کوچه های کوفه صدای عبور کیست؟ گویا دلی به مقصد دلخواه می رود. دیشب در عزای شهادت امیرالمؤمنین دور هم جمع شدیم و گریستیم و امروز روز بی علی رو تجربه کردیم. امیرالمؤمنین کلمات نورانی و گوهرباری حضرت دارند که تمام سخنان حضرت آموزنده است و اون کسانی که شب قبل اشاره کردم به شخصیتی مثل جورج جرداق، کسی که مسلمان هم نیست ولی چه چیزی جورج جرداق مسیحی غیر مسلمان رو اون چنان شیفته و واله و شیدای امیرالمؤمنین میکنه که میگه بشریت نیاز به علی داره و ای کاش دنیا همه توان خودش رو بسیج میکرد و در هر قرن یک علی تحویل جامعه میداد، تحویل بشریت میداد. همش با سخنان علی، با کلمات علی. این هاست که برای کسانی که بفهمند اوج این سخنان رو و گوهرهای عظیمی که در کلام امیرالمؤمنین وجود دارد رو درک بکنند، شیفته و واله و شیدای امیرالمؤمنین میشند. و خب ما که افتخارمون پیروی از علی هست، بیش از دیگران موظفیم به واسطه این افتخاری که خداوند نصیب ما کرده که در همه دنیا ما رو به عنوان پیروان علی میشناسند، به عنوان علویین میشناسند. این افتخار و این کرامتی که خداوند نصیب ما کرده میطلبد که بیش از همه سخنان علی رو بخوانیم و بشنویم و به او عمل بکنیم. از زیباترین سخنانی که امیرالمؤمنین دارد و شاید راهگشاترین کلام و راهنماترین سخن برای انسان در طول زندگیش باشه. در نهج البلاغه از حضرت نقل شده که فرمود ان افضل الناس عند الله، برترین مردم در پیش خداوند. علی داره میگه ان افضل الناس عند الله، برترین انسانها در پیش خداوند کیه؟ من کان العمل بالحق احب الیه و ان نقصه و کرسه من الباطل و ان جر الیه فائدة و زاده. کسیه که عمل به حق
و مطابق حق عمل کردن، ولو اینکه به ضررش باشه، ولو اینکه فایده ای رو از دست بده، ولو اینکه به خیرش نباشه به ضررش باشه، سود نکنه ضرر بکنه، اما اینکه به حق عمل بکنه برای او محبوب تر هست، بیشتر دوست داره که به باطلی که به نفعش هست عمل بکنه. یعنی شخصی که سر دوراهی قرار گرفته اگر به حق عمل بکنه ضرر میکنه، در یک معامله است، در یک کاریه، در مسیری که داره معاشش رو تأمین میکنه، در مسیری که داره زندگی میکنه، اگه به حق عمل کنه، موضع حق بگیره، سخن حق بگه، ضرر میکنه. اما اگر به باطل سخن بگه، موضع باطل بگیره، به نفعشه. امیرالمؤمنین میفرماید بهترین مردم در پیشگاه خداوند کسیه که بر سر این دوراهی وقتی قرار گرفت عمل به حق رو ترجیح بده، ولو ضرر بکنه، ولو اینکه تعبیر حضرت نه کرسه یعنی غمش رو زیاد بکنه، براش سخت باشه، براش مشکل پیش بیاره، ولی اینو ترجیح بده، حق رو ترجیح بده بر باطل، ولو به نفعش باشه، ولو مالش رو زیاد بکنه، ولو سودش رو زیاد بکنه، ولو. اگه ما به همین یک نکته در زندگی عمل بکنیم که همه جا بر اساس حق پیش بریم. حق چیزیه که ما میدونیم، بعید کسی تشخیص نده کدوم حق کدوم باطله در هر جایی در زندگی، ولی چقدر قدرت نفس میخواد، چقدر انسان باید قوی باشه که ضرر خودش رو تحمل بکنه اما زیر بار باطل نره، نفع خودش رو زیر پا بگذاره اما پای حق بایسته. افضل الناس عند الله من کان العمل بالحق احب الیه و ان نقصه و کرسه علی الباطل و ان جر الیه فائده و زاده. یعنی حق محور باشه. همه مسلمان ها به سمت یک قبله نماز میخوانیم، مسلمان ها به سمت کعبه، ادیان دیگه هر کدوم برای خودشون قبله ای دارن، بر اون محور حرکت میکنند. انسان ها همه بر اساس یک محوری، بر اساس یک قبله ای حرکت میکنند. عده‌ای بر اساس خودشون، محورشون خوده، تعبیری که قرآن کریم داره، بعضی از افراد رو میگه ظالم لنفسه، این تعبیر قرآنیه. مثلا در این آیه قرآن میفرماید که ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، کسانی که کتاب الهی به وراثت به اونها رسیده، فمنهم ظالم لنفسه، بعضی از اینها ظالم لنفسه هستند، فمنهم مقتصد و منهم سابق بالخیرات. در مورد اینکه ظالم لنفسه کیه، روایت از امام صادق علیه السلام نقل شده که حضرت فرمود از ظالم یحوم حول نفسه، ظالم کسیه که بر محور خودش میچرخه، دور خودش میچرخه، یعنی خود محور، همون که ما اصطلاح بگیم خود محور، یعنی همه چیز بر اساس منافع خودش تعریف میشه و تعیین میشه. در مقابل اون که امیرالمؤمنین گفت حق محور هست، بر اساس حق حرکت میکنه، این که خودش ضرر بکنه یا نفع بکنه تعیین کننده نیست، این که چی حقه تعیین کننده است. این میشه حق محور. اما کسی که به تعبیر قرآن ظالم لنفسه هست، یعنی همه چیز بر اساس منافع خودشه که تعریف میشه، اگه حق باشه پیروی میکنه، اگه باطل باشه پیروی میکنه. تو چی بیشتر خودش نفع میبره، تو چی بیشتر خودش سود میکنه، بر اساس بر محور خودش، بر اساس خودش همه جا موضع گیری میکنه و همه جا.
این میشه شخص خودمحور که راجع به ظالم لنفسه قرآن کریم باز در سوره کهف میفرماید. راجع به شخصی که خیلی ثروتمند بود، باغ بزرگی داشت و خیلی پرمیوه و خیلی ثروتمند باغدار بزرگی بود. قرآن میفرماید که و دخل جنته، تعبیر جنت میکنه قرآن، باغ خیلی بزرگ پهناوره که تعبیر جنت میکنه قرآن. دخل جنته، در اون بهشت خودش، در اون باغ خیلی سرسبز و بزرگ خودش وارد شد، در حالی که با هو ظالم لنفسه، در حالی که خودمحور بود، وارد باغ خودش شد، وارد اون بهشت خودش شد و قال ما اظن ان تبید هذه ابدا، گفت من فکر نمی کنم اصلا این باغ بخشکه، این باغ بزرگ پهناور پر از میوه و ثمرات. ما اظن ان تبید هذه ابدا و ما اظن الساعة قائمة، من اعتقادی هم به قیامت ندارم، گمان نمی کنم، بعید میدونم قیامتی در کار باشه، ولی اگر هم باشه ولئن رددت الی ربی لاجدن خیرا منها منقلبا، اگه قیامتی هم در کار باشه من برم خدمت خدا، اونجا هم باغ بزرگی خواهم داشت، اونجا هم قرآن اینو میگه ظالم لنفسه بود. و در ادامه به در واقع تدبیر الهی این باغش در یک شب میخشکه. این کسی که همه چیز رو بر محور خودش معنا میکرد. باز از امام صادق علیه السلام در تأیید همون سخن امیرالمؤمنین، امام صادق هم سخنشون نقل شده که فرمود ان من حقیقت الایمان، حقیقت ایمان این هست که ان تؤثر الحق و ان ضرک علی الباطل و ان نفعک. حقیقت ایمان اینه. میخوای ببینی آدم مؤمنی هستی یا نه؟ ببین اگر جایی حق به ضرر تو باشه و باطل به نفع تو باشه، اگر حق رو ترجیح دادی ایمانت قابل قبوله. من حقیقت الایمان اینه که تو حق رو ولو به ضررت باشه بر باطلی که به نفعت باشه ترجیح بدی. پس این میشه در واقع معیار برای این که انسان چگونه عمل بکنه و ارزش انسان رو چی تعیین میکنه. این هم بحث مهمیه که ارزش انسان به چیه. بحث خیلی مهمیه. ما حالا طلا رو ارزشش مثلا یه معیاری داره، محکی داره، وزنشه، اون مثلا میزان خلوص و ناخالصیشه مشخص میکنه ارزش این طلا چقدره. ارزش حالا چیزای مختلف، این بنزین، شما سوختای مختلفی رو میرید توی پمپ بنزین وجود داره، بر اساس میزان ناخالصی، بر اساس معیاری داره دیگه ارزش گذاری میشه. پول ارزشش مشخصه، هر پولی دلار، یورو، پولای دیگه است، معیار داره برای ارزش گذاری. حالا سابقا میگفتن پشتوانه مثلا طلایی که الان میگن پشتوانه قدرت اقتصادی اون کشور، هرچی. پس بالاخره معیار برای ارزش گذاری هست برای هر چیزی. ولی معیار ارزش گذاری انسان چیه؟ انسان رو بر چه اساسی انسان ارزش گذاری بکنه؟ مرحوم علامه جعفری این مطلب رو نقل میکنه. ایشون میفرماید که تو دانمارک یه جلسه ای بود و جامعه شناسان بزرگ دنیا اونجا جمع بودن و صحبت این بود که معیار ارزش گذاری انسان چیه؟ ارزش انسان به چیه؟ اونجا خب هر کسی پاشد یه سخنی گفت، یکی گفت بر اساس دانششه، یکی گفت بر اساس اینکه چقدر میتونه به جامعه نفع برسونه، یکی گفت، هر کدوم یه معیاری گفتند. بحث کردن راجع به که ارزش انسان رو چی تعیین میکنه. مرحوم آقای جعفری، علامه محمد تقی جعفری، ایشون میفرمود که من پاشدم گفتم اگر میخواهید بدانید یک انسان چقدر ارزش دارد، ببینید به چه چیزی علاقه دارد و به چه چیزی عشق می‌ورزد
کسی که عشقش یک آپارتمان است در واقع ارزشش به مقدار همان آپارتمان است. کسی که عشقش ماشینش است ارزشش به همان میزان است. اما کسی که عشقش خدای متعال است ارزشش به اندازه خداست. بعد جعفری فرماید که من مطلب رو گفتم و توضیح دادم، اومدم پایین و همه پا شدن چند دقیقه کف زدند. این سخن براشون خیلی زیبا جلوه کرد. چند دقیقه کف زدن. من نشستم سر جام، بقیه هم چند دقیقه کف زدن نشستن. بعد من پا شدم گفتم این سخن از من نبود، این سخن از علی بود. علی می فرماید که قیمت کل امرئ ما یحسنه، ارزش هر کسی به اون چیزیه که او رو میپسنده. بعد ایشون میگه که باز همه بلند شدن و چند دقیقه نام علی رو تکرار کردن و چند دقیقه دوباره کف زدند. این سخن امیرالمومنین هر کسی از ما خودش رو وقتی که ببینه ما به چی عشق می‌ورزیم، اونه که ارزش ما رو تعیین میکنه. عشق ما خداست، عشق ما حقه، یا عشق ما خدای جعفری میگفت مثلا کسی عشقش مثلا حالا به تعبیر ما بگیم 50 میلیون یورو پوله، همه همتش اینه که ثروتش 50 میلیون یورو پول بشه. حالا آقای جعفری به تومن میگفت اون زمان، ولی بهش بگی آقای 50 میلیون یورویی، احساس توهین میکنه، احساس خفت میکنه، احساس میکنه بهش توهین شده، ارزشش 50 میلیون یورو نیست. تازه اینا عشق به تعبیر آقای جعفری میفرمود عشق حلاله. وای به اونها که عشقشون تو راههای حرام و معصیت باشه. انسان ارزشش به اون چیزیه که به او عشق می‌ورزه. اگر انسان به حق عشق بورزه، به خدا عشق بورزه، ارزشش تا چه حد بالا خواهد بود. پس این بحثی که امشب داشتیم که انسان‌ها دو گونه هستند، یا خود محور و خود مدارند یا حق محور و حق مدار. و امیرالمومنین طبق اون سخن می‌فرمودند که افضل مردم عند الله کسی است که حق مدار باشه، حق محور باشه. خب حالا ما از کجا تشخیص بدیم، خودمون رو بخوایم بسنجیم که ما آیا حق مدار و حق محوریم یا خود محور و خود مداریم؟ بالاخره یه معیار سنجشی برای خودمون بخوایم انتخاب بکنیم. حق محور و حق مدار یک نشانش اینه که اگر کسی به او حقی رو ارائه داد این برایش سنگین نمیاد. اگر کسی او رو نصیحتی کرد این برایش سنگین نمیاد. این که معروفه که میگن حق تلخ است، حق تلخ نیست. تو بیماری که حق در کام تلخ میاد. خودت رو درست کن، خودت رو علاج کن، ولی حق تلخ نیست. دیدید همه ما تجربه کردیم کسی که ممکنه بیماری داشته باشه غذای شیرین به کامش تلخ میاد، میوه شیرین به کامش تلخ میاد. این نشونه بیماری شخصه. پس اگر میبینیم حق تلخه یعنی ما بیماریم، یعنی ما حق محور نیستیم. اگر حق محور باشیم که باید استقبال بکنیم از نصیحت شنیدن، از حق رو به ما گفتن، نباید به کام ما تلخ بیاد. اتفاقا باید خیلی استقبال کنیم، خیلی شیرین باشه. این یه معیار و نشانه خیلی روشن برای اینکه ما خودمون رو بسنجیم که آیا ما حق محور هستیم یا نه. و باز یه معیار و نشانه خیلی روشن برای اینکه خود محوری، کسی که توقع داره وقتی وارد مجلسی میشه خب همه به او احترام کنند، همه زیر پاش بلند شند، همه به او جای خوب دعوتش بکنند. پیامبر از ایشون نقل شده به ابوذر فرمودند یا اباذر من احب ان یتمثل له الرجال قیاما فلیتبوأ مقعده من النار. هر کس که دوست داره وقتی وارد مجلس میشه همه زیر پاش بلند شن. این سخن پیامبر به ابوذر طبق این نقل
کسی که دوست داره وقتی که وارد جلسه میشه همه به احترامش بلند شن، این آتش جهنمیه. فلیتبوأ مقعده من النار. خب این یه نشانه. اگر ما دوست داریم وقتی، البته طبیعتاً وقتی شخصی خصوصاً یه آدم محترمی وقتی وارد جلسه میشه باید آدم به احترامش بلند شه، به احترامش جای مناسب رو دعوت بکنه، ولی اون نباید توقع داشته باشه. اگر من وارد مجلسی میشم زیر پام بلند شن احترام بکنن خیلی خوبه، ولی اگر من توقع داشته باشم که وقتی وارد مجلسی میشم زیر پام بلند شن، یه جای خوب به من بدن، اگه نشد ناراحت بشم، این معلومه من خودمحورم. و دوم، اگه من دوست داشته باشم حرفی میزنم مردم تبعیت بکنن، دیگران، همکاران، فلان به حرف من گوش بدن، کسی رو حرف من حرف نزنه، این هم نشانه خودمحوریه. از امیرالمومنین نقل شده که به مالک اشتر میفرمایند لا تقولن انی مؤمر آمر فاطاع، مبادا تو بگی من جایگاهی دارم هرچی بگم مردم اطاعت میکنند. لا تقولن انی مؤمر آمر فاطاع فان ذلک ادغال للنفس و منهکة للدین و تقرب من الغیر. این دین تو رو به باد میده، این شرایط رو بر علیه تو تغییر میده، این به نفعت نیست، اصلا فکرش هم نکن. این که میگه لا تقولن، امیرالمؤمنین میگه نه که به دیگران نگو، به نفس خودت نگو من الان یه جایگاهی پیدا کردم که هرچی بگم همه اطاعت میکنن. پس اینم دومین نشانه برای خودمحوری. امیدواریم که خداوند به ما توفیق بدهد به برکت این مجالس و این شبها و روزهای مبارک ماه رمضان که ما خودمحور نباشیم و حق محور باشیم. و السلام علیکم و رحمت الله.